یک خط کد میتواند زندگی برنامه نویس شما را خراب کند، ولی امروز ما برات نشان میتم که با چند متغیر میشه کنترل همه چیز در دست گرفت. اگر میخوای همه نکات حرفه‌ای را یاد بگیری با کانال یوتیوب مان سر بزن. لینک در بایوی پروفایل مان هست. متغیر یعنی یک بکس در حافظه کامپیوتر ولی داخلش معلومات ذخیره می شود. جاوا اسکریپت ساده است ولی خیلی قدرتمند است. در جاوا اسکریپت 3 نوع متغیر داریم ولی هر کدام کاربرد خودش را دارد. پس بریم سراغش. اولین نوع ور است ولی قدیمی حساب میشه. میتوان یک متغیر را چند بار تعریف کرد ولی این کار خطرناک است. حالا یک مثال میتیم براتون. ور نیم مساوی دبل کوتیشن احمد. حالا هم document write در مرورگرد میخوایم نشان بدیم براتون. نیم تایپ میکنیم، یک رفرش و تاپ میشود. حالا لاست نیم براتون میخوایم معرفی کنیم. ور لاست نیم مساوی باشد نوری یا هر چیز دیگره. document write قوسای بزرگ و لاست نیم رو صدا میزنیم. لاست نیم. حالا یک رفرش میکنیم که نوری هم صدا در مرورگرد ما چاپ شد. اینجا به خاطر که چسبیده به هم ما تگ بیار ندادیم. حالا به هر صورت تگ بیار رو میتیم سلش بیار یک رفرش و پایین. خب نوع دوم چی هست؟ نوع دوم لت می باشد ولی خیلی بهتر از مقدارش تغییر میکند ولی دوباره تعریف نمی شود. مثلا یک مثال بدیم براتون. let cp این مساوی باشد دبل کوتیشن با کابل باشد و سیتی باز تعریف میکنیم. سیتی را مساوی با هرات. اینجا document write سیتی را صدا میزنیم و یکی رو گرفتیم. اینجا باید یکسان باشد. یا هم هرات تعریف میکنیم. هرات سیتی. حالا رفرش میکنیم. هرات برای ما صدا داد. چرا که آخرین رقمش برای ما میگیره لد. سراغ سیومش بریم. سیم کانست می باشد ولی ثابت است. بعض تعریف دیگر تغییر نمیکند ولی خیلی مهم است. مثلا خصوصا کانست در اعداد ریاضی به کار میرود. کانست عدد پای میفهمیم که 3.14 ادامه رفته ما واقعش میخوایم تعریف میکنیم. document dot write قوسای بزرگ شروع و تعریف میکنیم و یک رفرش هم برای ما تعریف شد. اگر تغییر بیتی خطا میداد ولی همین باعث امنیت میشود. جاوا اسکریپت بریم سراغ نوع داده. جاوا اسکریپت نوع داده نمیخواد ولی خودش تشخیص میداد. این زبان loosely typed است ولی باید حواست فکرت جمع باشد. حالا بریم سراغ دیتا تایپ ولی سریع و خلاصه. string متن است. string متن می باشد ولی با کوتیشن نوشته می شود. دومیش نمبر می باشد. نمبر است ولی بدون کوتیشن. سومیش بولیان می باشد که true false است فقط ترو فالز می باشد. هم
شی است، ببخشید ری لیست است ولی داخلش چند تا دیتا دارد. آبجکت شی است ولی ساختار دارد. آبجکت نلم یعنی هیچ ولی آگاهانه نلم. و یک چیز آخر که undefined می باشد یعنی مقدار نمیگیرد ولی متغیر ساخته می شود. undefined ببخشید این آخریش نبود و نه آخریش می باشد یعنی عدد نیست ولی نتیجه اشتباه دارد. میخوایم براتون یک اشتباه رایج یادآوری کنم. document dot write خطای بزرگ مثلا مسیر تقسیم یک عدد انگلیسی بکنیم اول کوتیشن ای باشد برای ما یک رفرش کنیم برای ما نن میکشه. چرا؟ بخاطر که خروجی نن میشود. این تقسیم درست نیست بخاطر که ما سیر تقسیم یک عدد انگلیسی کردیم و این درست نیست. و بریم به بخش بعدی که که تکست می باشد. مثلا تعریف کنیم let یک مساوی به single quotation text. اولی با تک کوتیشن است ولی ساده. کوتیشن یعنی ساده. بریم سراغ دومی let دو مساوی به دبل کوتیشن دفعه. چیکار میکنه دبل کوتیشن؟ باز همی ساده است ولی ما میتوانیم متن تعریف کنیم. سومی بسیار قدرتمند می باشد و تکنیک است ولی خیلی قوی. let T3 مساوی یک بکتک و یک تکست نشته میکنیم. میتونیم یک وریبل یا متن داینامیک هم روش تعریف کنیم. مساوی به نیم باشد و یک بکتک دیگر. دوتای اولی یعنی تک کوتیشن و دبل کوتیشن فقط متن میزد ولی سمی فکر میکنن. اگر پروژه واقعی داری ولی همیشه از بکتک استفاده کن چرا که بسیار قدرتمند می باشد. پس امروز متغیرها را فهمیدی ولی تمرین مهمتر است. اگر میخوای حرفه‌ای شوی ولی آموزش درست میخوای این ما را سابسکرایب داشته باش.